خب بچه ها، این آخرین شاید بگیم نسل گیلاس های وحشی زاگرس هست. میبینید همینقدر کوچولو با مزه. و خب اینا رو الان به شکل پرورشی و بزرگ و همچین شیرین و آبدار میدن به خورد ما، ولی در اصل این گیلاس های وحشی کوچولو یه مقداری هم تلخ مزهش، در واقع یه جورایی بهتر بگیم گس هستش.